بله درسته. برای همین گفتنیم که برادران لبایک. بله درسته. کیه نمیفوره که در پیش زن و فرزند، در پیش پدر و مادر، در پیش یار و دوستش باشه در وطن. طوری ما برای برادران گفتم که باور که من حال یارو میبینم نمیدونم برای چی چی میترسیده باشن، برای چی کم میترسیده باشن. حال شو ای حال سگ در بدن در میرسیه. نه که یک گپ نشد همین سگ رحمان رو میگوی تلخشون میکنه که آی گپ نگو که فلان بیسمدان تمام میگوی که اگون از رویلای نعوذ بالله ای چی دارم بولوش میدونن. او برای ما یک سگ یا آقی پدر. ما همه گفتنیم که با طرفدارای رحمان هم گفتنیم بسیاری هاش همه بینم میگن که یو هیچی ندارن، دعوای وطن گرفتن دارن. آقی پدرها پیغمبر خدا وقتی پیغمبریش اعلان کرد حضرت یگان دربارش سه تا غلام همو غلامای بودن که دربارش که مقصد همراه پیغمبر خدا وقتی پیغمبر خدا میگفت که مقصد بشارت میداد فارس روم گرفتن شد مردم خنده این مشرکا را خنده این کدوم طرفدارای رحمانов همون مشرکای مکه ایواد بده خندهشون میگیره که این پایلیچو مقصد دازی وطن گرفتن نه. انشاءالله ما وطن میگیریم رحمانov سرنگون نمیم. انشاءالله قدی آیله ظالم گفتی گفت قدی سگ شغال همش انشاءالله نست نابود میشوه حرام. انشاءالله که خوب میشوه. تمام برادر عزیز انشاءالله در علاقه باش. انشاءالله که بچه ها جمع شده سودیان انشاءالله داخل میدرویم. انشاءالله بر روزای نزدیک کار میکنیم که انشاءالله منم تیارم. اینم ما برایم برای جان دادن تیارم انشاءالله که دلنشی هموطنای ما زندگی آروم پوست که دایی را ما بم برمن نه که هموطنای ما آزاد باشن ای غلامی بروین. برادر هدف ما هم همین چیزه برادر عزیز. انشاءالله که کار میکنیم که الله نگهبان باشه برادر الماس. در پناه خدا برادرها لایکای خودتان بگذارین دستگیری فراموش نکنین. انشاءالله مبارزه قریب آمدگی بچه ها ای چی میترسه دیگه. بله ولی مردم ما خیال میکنن ما اکا الماس جان بسیاری برادرها که بحث میکنن نشد همین کارو بسیارشون میگن که همین رحمانو برای یک تایدگش میاد تو شپر میکنه که برادر یک تایدگش میاد یک بار در حیات مبارزه که بودیم دیمش که آمد یا این برادر احمد آمد یا برادر استاد محمد اقبال آمد یک تایدگش آمد دیگه کدومی که در سر حکومت آمد میترسه میگه که او برادرو یک بار انقلاب کردن دیگه هم کار خطا را کردن در کار نیست. هم 5 سال استودی کفای کارو چه دیگه کس بیه همین دیگه کس که اومد اویلویش که نکردی حکومت ها انشالله تنگ میشه و این بعد یا تای دیگه میاد تو شپر میکنه تو خیلی میکنه تو چند سال دیگه ما عقیب نمیزنیم برادرم ما پیش میریم عقیب نمیزنیم اگر یک کسی دیگه در جای عقیب پدر بیاید. بله یا فراموش نکنه برادر عزیز. این فکری ظالمانه و فکری به عقلی تو نه ازتون دور کنه یک کسی دیگه بیا چند سال دیگه عقیب میزنه یک کسی دیگه بیا انشالله 100 سال دیگه با پیش میریم. بله برادر درسته. ای باور که من حیران همه آدمو میشه بخدا مرده که کلام عقل نداره مرده که کلام همه گپ میگو این هم خیلی عطویت میده باور که اکجا سرت ویرون میشه من نمیدونم اون چی فکر داشته باشه سرش سپیچیده ریشش سپیچیده از این همینجا در همین راسیه سال 12 عربه کشه با طرفداری امور رحمان رو میکنه. برادر عزیز این حکومت 33 سال شد مغزی سری مردم شوشتگی ای و همین چیز دیگه این مردم ما فکر میکنن که اگر یک کسی دیگه بیا با همین رنگ همین رحمان بیاد دزلای عوض المونش همین بیسته همون برای همون ای یا بود شما یا پیشوی گفت دیگه بو پیشوا هم نباشه یا پرزیدنت عادل بینه یا پرزیدنت نو بینه ما کدوم 28 رفتم همون وقتی که چیش ماوی کردم همین عقل پدر در سر حکومت. بله یا پیشروی بینین یا ترقیات بینه همین روز تماشا کردم با نرخی همون سویت که نمیتم
اما گرم کردن. ما حیران شدیم آقی پدر تو با کدام و گفت همون چی با گجات فکر میکنی همین کار رو میکنی. بله الله را لعنت کنه آقی پدر. بله برادر عزیز، خدا خورش کنه که مردم ببینش که الله قی مردم الله عذاب. نگهبان باشه کدام خداوند قوت من بوده انشالله بله این رژیم خونخوار گفت نگهبان این رژیم آقی پدر هم انشالله که ما نست نابود میکنیم انشاءالله. خب خدا نگهبان برادر عزیز، انشاءالله که الله بوده. نگهبانت باشه بله انشالله ما 24 ساعت تصویه ازم همین یک گفتی گپا یک اشاره در کره همون اشاره را که مقصد مردم که جمع کشیدیم با کجان یک چی دیگر را گفتن در کر که همین اینم باز ما زنگ زدم مقصد پیشنهاد کردم ما تیارم با همین خیلی مرم هست همین را اهمیت دادن در کر که مقصد با کدومش همون طرفدارای همون رحمان نباشن که مقصد برای فریب کردن مردم و برای فریب کردن بله همین را خشرو تحقیقات بودن در کره کجان تمام. نه دایی بارش خوبه انشاءالله که ما امنیتی های خوشاش میفهمیم که امنیتی های. انشالله خدا همون خکنه که پسترک همی آقی پدر را نست نبود انشالله یک کار میکنه که با انتخابات نمیزنه انشاءالله. برادر 30 سال شد باور که شما تا چی فکر میکنه دیگه 30 سال همین انتخاب دروغی آخی باور که من نمیدونم دیگه من در همون انتخابات پیشینش بدم اکجان انتخاب گذشتگیش ده اینم انتخاب شدگیش ده باور کن یک همسیفی من همون نگهبان همون چیا بود من همون مردم هم میگفته بچه گیجا میره همین انتخابات دروغی آخی دروغ والله قسم دروغ یگو چیزی او راست نیست او پات زندگیش دروغه بله نره انتخاب انشالله این انتخابات چه بگم این انتخابات انشالله سرنگومی همین رژیم رحمانوفای بله. الله لعنت کنه خب برادر عزیز تشکر زیاد. انشاءالله که اینجا برادران هم هستن که میخوان صحبت بکنن. بله شکر الله نگهبانت باشه برادران عزیز در پناه الله باشه انشالله آماده ایم با جان با تن با خون با ضد خائن مبارزه بردن اکا الله نگهبان تو باشه. بله خدا نگهبان. در پناه الله اکا جان. بله خدا نگهبان. خب